دوستان عزیز، قبل از شروع ویدیو اگر ویدیوی ما قابل پسند شما باشد لطفا لایک نموده و برای باخبر شدن از ویدیوهای آینده ما در کانال مشترک شده و زنگ کانال را روشن نمایید. سلام دوستان، وطنا و وطندارا، بخیر سلامت باشه کل افغانا. خانم سیتا سلام به تو هم. ویدیوی تمیال روان کردم برم، ویدیوی تا کلش گوش کردم. خویشاوندایت به ما زنگ زدن که خانم سیتا قاسمی 5 سال میشه امروز کسی دیگه نکاح کرده. دو بسیار مجبورش میکنه، ترسانده خانم سیتا را که من تو را مچمیتو میکنم بر از بچه جواب منفی بده. نگه بخیر سلامت باشی. عاشقی کدام گپ ریشخندی نیست، گپ مذاق نیست، مسئله زندگی است. دوستت دارم، دوستت می داشته باشم تا که یک قدر خونم در جانم بانه. سرت استاد هستم، از تو هم تیر نیستم. از کل زندگیم از کل دنیا تیر هستم و از تو تیر نیستم. به خاطر که ما 5 سال بسیار تر دوست داشتیم، دوستم می داشته باشم تا که زنده هستم. جای در قلبم است، نامت همیشه در گردنم است. 5 سال میشه. دیگه بخیر سلامت باشی. میفهمم که حالو بنده خدا تو را مجبور ساخته که تو گپ زدی. اگه نه خب چند وقت پیش گفتی که من چرت میزنم. دیگه حالو تو را ترسانده و گپا را زدی. بخیر سلامت باشی، خوش باشی. و دیگه گپیشی از خانم سیتا قاسمی که تو گفتی که به هزاران نفر برای ما اظهار محبت کرده. صدقه چه ما تا او فرق میکنم. زمین دا آسمان میبینی، هرچی که زینه بانی عید نمیرسی. ما تا او انسان ها فرق میکنم، تا او آدم ها ما فرق میکنم. ما از او عاشقای هستم که عاشقای تاریخی و عاشقای کتابی، عاشق قلبی. ما از کل دنیایم تیر هستم، از تو نیستم. تو را دوست دارم، در کل عمرم یک دفعه عاشق شدیم. دوستت می داشته باشم همیشه. جای در قلبم است. امکان داره که 1 سال 5 ماه 6 ماه تیر شوه یک جواب خوب است پیشت بگیرم. دیگه میخوایم که یک جواب خوب برم بتی. منتظرت ما هستم. قربانت شم. این قلب است، این دل است. این کار مذاق، کار ریشخندی نیست. اون نفرایی که برای تو اظهار محبت داده بودن و بلوست بودین. من نیستم بلوست. من قلبم تو را دوست دارم. تا که زنده هستم من منتظرت هستم خانم سیتا قاسمی. کل مویا و ریشه و سرم هم که سفید شوه من منتظر تو قرار میشینم. خدا کنه که یک جواب خوب بتی. بازم چرت بزن. 5 ماه دیگه 6 ماه دیگه 1 سال دیگه چرت. من منتظرت هستم. اگه زندگی بود و اگه عمر بود در دنیا 1 سال بعد امکان داره که یک جواب خوب بتی. صدقه چم. این دلم است، این قلبم است که پشت تو رفته. این کار ریشخندی و کار مذاق نیست. این ویخی جدی برات میگم. من تا که زنده هستم منتظرت هستم. دوستت دارم. و تو گفتی که کسی که به خود ضرر میرسانه به دیگران شاید ضرر برسانه. نه، من به تو ضرر نمیرسانم. من تو را دوستت دارم. در فرقم نگاهت میکنم. خدا بزرگ است. یک چند وقت دیگم چرت بزنه، 5 6 ماه دیگم یا رسیایی که در سر سرک میکنه و مردم میکنه و نکاح میکنن یا پایدار نمیباشه. یا رسیا به دردم نمیخوره، پایام نداره. ما واقعیت عشقم پاک است. عشق کتابی است. ایخو گناه نیست، ایخو گناه نداره. دیگه منتظرت هستم. دوست دارم. جای در قلبم است. یک قدر خونم که در جانم بانه. یک قدره از تو من تیر نیستم. تیر نیستم و تیرم نمی باشم. تیرم نمیشم. 1 سال 6 ماه 20 سال 100 سال منتظرت هستم. من قربانت شم. دیگه خداوند جان و جور نصیبت کنه. دوست دارم. در دنیا چقدر مخلوق زیاد است. بسیار مخلوق است. من دلم پشت تو رفته.
به میلیاردها نفر است. من تو را دوست دارم و او آدمایی که بر تو 1000 تا ویدیو گفتی برای من اظهار محبت کرده و دوستی کرده، پیشنهاد کرده، قربانت شم. خدا یک تا رو میتونه کم نکنه. من تا او زمین و آسمان فرق میکنم. از زمین تا آسمان هرچی که راه میکنید نمیرسی. من مقدر فرق میکنم. من از او کسان نیستم، بلواس نیستم. من از قلب تو را دوست دارم. من قرار دستم در این منتظرت نباشم. تا که زنده هستم من منتظر تو هستم. هر ثانیه و هر دقیقه اگر تو در دنیا زنده نباشی، ما وقت نابود شده بودم، مرده بودم، حال خاکستر گشته بودم. توستی که مستم. خداوند یک تا رو میتونه کم نکنه. من منتظرت هستم، منتظرت میباشم تا که زنده هستم. چرت تده ای آرسی های سر سرک و ای آرسی های پت پنهان در جای آدم نمیرسانه. ما عاشق واقعی هستم. دیگه زیاد وقت نمیگیرم. بخیر و سلامت باشی، خوش باشی. منتظرت هستم. سیتا قاسمی ای بود داستان جنرال میای بخشی. جنرال یعنی یک آدم نظامی، جنجال یعنی آدم جنجالی، بخشی یعنی کسایی که حرکت میزنه میبخشیمشان صدقه چم. و دوم برای دیره میگم سیتا قاسمی که فکرت باشه که ما از فراشوتی تا نشده بودم که عاشق تو بوده باشم. پتا دا پتا پیش رفتیم، پتا دا پتا دوست داشتیم تا وقت آل را. حالی هم کتابچه خاطراتم بسته میکنم. از تو هیچ چیز نمیخوایم، فقط یک خواهش از تو دارم. خواهش من مثل که یک خواندن برای من بکنی در وقتی که زمینه مساعد شد. اگه من مردم هم بکنی. دیگه مردم افغانستان به شما میگم سر جوان خبر نیستم در دنیا، سر بنده خواهید بنده باز نیستم، به خاطر که من با هموطنان نازنین و گلم سلام. امیدوارم جور و صحتمند باشین عزیزم. امروز خواستم درباره یک موضوعی که هیچ وقت نمیخواستم سرش بحث کنم، خواستم که یک چند کلمه براتون بگویم. ایرام صرف به خاطر از که بعضی از هموطنای ما واقعا از بعضی موضوعاتی که منفی می باشه از او سوء استفاده میکنن و او را بسیار کلان میسازن و این فکر نمیکنن که این به شخصیت یک نفر بر میخوره، به نام یک نفر بر میخوره، به آبرو و عزت یک نفر بر میخوره. او را کوشش میکنن بیشتر دامنه بزنن و کوشش میکنن که یعنی گپ های منفی زیادتر اضافه کنن و برشان یک مضمون پیدا شود. اول خب پیام ما برای برادر محترم آقای میباشد. برادر عزیز، پیامم برای خودت ای است. واقعا من هیچ وقت نمیخواستم برای خودت پیام بدم، به خاطر از که هموطن عزیز، برادر عزیز، رقم خودت هزارها نفر است که برای ما ویدیو روان میکنن، پیام روان میکنن و اظهار محبت میکنن و میگن که ما علاقمندت هستیم، دوستت داریم، چون هنرمند ما هستی. واقعا برای ما جای افتخار است که هموطنای ما محبت بر من نشان میدن و پیام‌های زیبایشان میبینم. و بعضی هموطنای ما هستن که مثال میگن دوست داریم و میخوایم امرایت عروسی کنیم و به حساب شما خواستگاری فیسبوکی میکنن. ما ایره نمیگم که هر کس میتونه یک کس را دوست داشته باشه و در قلب خود کس را جای بده، هر کس میتونه، اما قسمی که خودت گفتی 1 سال میشه یا فکر کنم 1 سال یا 2 سال میشه که پیام برای من همیشه روان کردی و از من حتی یک جوابم نگرفتی. پس من فکر میکنم ضرور نبود که باید خودت اعلان میکردی. بازم کاری که کردی من نمیفهم که چی برات بگویم. هر کاری که کردی خوب کردی، اما واقعا اگر یک بار از پیش ما برات جواب نامده بود باید استاپ میکردی کاره، به خاطر از که خودت برای ما فامیلا دوستا روان میکنن بعضی ویدیوها از خودت و میگن که بیبی که چی میگه، یا خودت لایف میری و همراه هموطنای ما که در سراسر جهان است همراه از اونها صحبت میکنی و برای هر کس، واقعا کسی که هموطنای ما که واقعا مضمون ندارن،
کار ندارن، بر از اونها یک مضمون پیدا شده، یک چی رقم براتون بگویم، یک چیزی که یعنی بیاین خنده کنن و این فکر خودت نمی کنی که این کاره که خودت میکنی، این کاره که خودت کردی این چقدر برای ما بر میخوره. ما یک خانم هستم، ما یک هنرمندتان هستم، یک هنرمند کوچکتان هستم. واقعا از شما ما توقع دیگه چیز ندارم، توقع احترام دارم. اما تو که من به هموطنای عزیز خود احترام میکنم، دوستشان دارم و واقعا نور دیدیم هستین. همچنان از شما هموطنای نازنینی که مرا میشناسین دیگه توقع از شما ندارم، توقع احترام دارم که شما برای ما داشته باشین. اما این کاری که خودت کردی آقای بخشی، برادر محترم، بسیار من فکر میکنم برای ما بسیار به احترامی کردی. یک بار دو بار اگر